سلام، من سیاوشم و اینجا کانال سیر تا پیازه. امروز اومدیم به شهر زیبای سلام، من سیاوشم و اینجا کانال سیر تا پیازه. امروز اومدیم به شهر زیبای شیراز و قراره از نقش رستم بازدید کنیم. همراه ما باشید. خب الان همینجا که دوربین روش هست آرامگاه خشایارشاه، بعد داریوش، بعد اردشیر اول و بعد داریوش دوم. حالا چرا به اینجا میگن نقش رستم؟ چون حکاکی‌هایی از نبرد تاریخی رستم، نبردی که توی شاهنامه بوده، توی این کوه هست. حالا چرا اینقدر حائز اهمیته؟ چون مربوط به سن دوره میشه در واقع. هم ایلامی ها اینجا دست داشتن توی دیوار نگارهای اینجا در واقع، هم هخامنشیان و هم ساسانیان. الان تکون بخوره میزنه. هم که دیوار الان وایساده. به اینجا بندخانک میگن. اصطلاح کعبه زرتشت اخیراً و از قرن 14 به بعد روش گذاشته شده، ولی اسم اصلیش بندخانک بوده. هرچند هنوز اسمی که تو دوره هخامنشی شهر کسی نمیدونه. حالا راجع به کاربرد این اتاق دیدگاه مختلفی داره. یکی میگه آتشگاه و آتشکده بوده، یه سری میگن نه. این بنا به دلیل شباهتش به بنای کوروش بزرگ و برخی از آرامگاه هایی که توی لیکیدکیا بود. کجا بود رفتی اون موقع؟ اسمشو درست نگفتم. و نه، بغل پاموکاله بود. لیدکیا که تو رفتی من نیومدم. به دلیل شباهت اون میگن شاید که قبر یکی از پادشاه هاست، یکی از بزرگای هخامنشیه. یه سری هم میگن که نه، محل نگهداری کتب مقدس و اینا بوده که میگن برای چون کوچیکه این احتمال رد، حالا یا واقعا آتشگاه بوده یا محل دفن یکی از بزرگان هخامنشی. مرسی که همراه ما بودید. امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. لایک، کامنت و سابسکرایب فراموشتون نشه. همچنین میتونید روی لینکی توی دیسکریپشن هست اگر دوست داشتید به ما دونیت بکنید. تا بعد.